سلام، به کانال آینه عبرت خوش اومدید. داستان واقعی امشب رو با هم میشنویم. اسم من شکیلاست. وقتی دبیرستانی بودم توی مسیر مدرسه یه پسر رو دیدم که چهره و تیپ جذابی داشت. بار اول که دیدمش بهش لبخند زدم. اونم لبخند زد و از اون به بعد هر وقت از مدرسه بیرون می اومدم دنبالش میگشتم که ببینمش. چند روزی گذشت. یه روز وقتی تعطیل شدم و اومدم بیرون هرچی نگاه کردم ندیدمش. بعد راهمو گرفتم و رفتم تا اینکه چند تا کوچه پایینتر سر کوچه دیدم که وایساده. تا منو دید بهم اشاره کرد بیا. رفتم پیشش. سلام داد. منم سلام دادم. بعد چند لحظه زل زد توی چشمام. چشماش خیلی قشنگ بود. قلبم داشت از جاش در می اومد. بعد گفت اسمت چیه؟ گفتم شکیلا. گفت چه اسم قشنگی، خیلی بهت میاد. گفتم ممنون. گفت راستش من چند باری دیدمت و ازت خوشم اومده. بار اول که اتفاقی از اینجا رد شدم چشمم بهت خورد و از اون به بعد هر بار می اومدم برای دیدن تو بود. قند توی دلم آب شد. ضربان قلبم بالا رفته بود. گفتم اسم تو چیه؟ گفت اسمم ارشیاست. دوباره زل زد توی چشمام. گفت اشکالی نداره بعضی وقتا بیام اینجا و ببینمت؟ گفت راستش نمیدونم چرا ولی دلم بد جوری پیشت گیر کرده که اگه یه روز نبینمت حالم بده. خندیدم گفتم باشه ایرادی نداره ولی من الان باید برم. گفت برو مراقب خودت باش. ازش خدافزی کردم و رفتم. توی راه همش دلم میلرزید، یه حس عجیبی داشتم. رسیدم خونه، ناهارو خوردم و رفتم سراغ درسام. اما نمیتونستم درس بخونم. یه لحظه از فکرم بیرون نمیرفت. انقدر حواسم پرتش بود که مادرم متوجه شد اما بهش نگفتم. فقط خدا خدا میکردم که امروز زود تموم بشه و فردا دوباره ببینمش. فردا دوباره سر همون کوچه وایساده بود. رفتم پیشش. انقدر عاشقانه حرف میزد آدمو مست میکرد. چند روزی گذشت. یه روز که رفتم دیدم یه کاغذ دستشه. شمارش رو برام نوشته بود. اون موبایل داشت اما من نداشتم. گفت تو هم شماره‌تو میدی؟ گفتم من موبایل ندارم، باید از خونه بهت زنگ بزنم. هر وقت تونستم حتما زنگ میزنم. گفت رفتی خونه تونستی زنگ بزن. آخه من یه لحظه هم طاقت دوری تو ندارم. از اون به بعد هر وقت میتونستم بهش زنگ میزدم. پشت تلفن همیشه کلی قربون صدقه میرفت و ابراز عشق میکرد. بعد از ظهر صبر میکردم پدر و مادرم برن استراحت کنن و بخوابن. بعد گوشی رو برمیداشتم و میرفتم تو اتاقم. پدر و مادرم بهم شک کرده بودن اما چیزی نمیگفتن. یه روز خیلی طول کشید تا پدرم بره بخوابه. کلافه شده بودم و تا رفتن منم سری رفتم سراغ گوشی. صبر نکردم خوب خوابش ببره. آدم که عاشق میشه بیعقل میشه دیگه. زنگ زدم به ارشیا. گفت سلام عزیزم، چرا دیر کردی؟ داشتم از نگرانی میمردم. گفتم پدرم نخوابیده بود. گفت قربون صدات برم، دلم برای صدات تنگ شده بود. یکم حرف بزن دلم باشه. منم براش از مدرسه تعریف کردم و بعد بهم گفت خیلی دوستت دارم. منم گفتم عاشقتم. همینجوری داشتیم قربون صدقه هم میرفتیم که یهو در باز شد و پدرم اومد تو. گفت با کی حرف میزنی؟ گفتم هیچکس، همکلاسیمه. گوشی رو گرفت و ارشیا زود قطع کرد. پدرم فهمیده بود با پسر حرف میزنم. گفت تو خجالت نمیکشی؟ تو باید حواست به درس و مشقت باشه. رفتی دنبال پسربازی؟ بعد شروع کرد به کتک زدنم. گفت از این به بعد باد به گوشم برسونه که تو راه مدرسه با پسری بودی یا تلفنی حرف زدی میندازم توی انبار و در و رود قفل میکنم تا بپوسی. کلی گریه کردم. فردا رفتم مدرسه. تو راه برگشت ارشیا رو دیدم اما از یه طرف دیگه رفتم پیشش. همه چی رو تعریف کردم و کلی گریه کردم. اشکامو پاک کرد و گفت قربونت برم، نبینم قصه بخوری. خودم همه چی رو درست میکنم، نگران نباش. گفتم آخه چی کار میخوای بکنی؟ پدرم بفهمه با همین منو میکشه. دیگه نمیتونم بهت زنگ بزنم. یکم فکر کرد. چند لحظه مکث کرد.
گفت یه چیزی بهت میگم، برو فکر کن و اگه موافق بودی فردا همینجا منتظرتم. گفتم چی؟ گفت من عاشقتم، نمیتونم بدون تو زندگی کنم. تو هم عاشق منی دیگه، نه؟ گفتم معلومی که عاشقتم. گفت خب اگه میخوای کنار عشقت تا ابد زندگی عاشقانه داشته باشی، فردا به جای مدرسه بیا پیش من، وسایل ضروری تو جمع کن، میبرمت خونه خودم و دیگه بر نمیگردی خونه پدرت. گفتم مگه تو خونه داری؟ گفت آره یه خونه نقلی دارم، برای من و عشقم کافیه. یه زندگی عاشقانه برات درست میکنم که کیف کنی. گفتم باشه فکرامو میکنم. اون روز رفتم خونه، دیگه به هرشیا زنگ نزدم و پدرم فکر میکرد سر عقل اومدم. فردا صبح به جای کتاب دفتر چند تا وسیله و لباس و مدارکم رو جمع کردم و گذاشتم تو کیف مدرسه و رفتم. به جای مدرسه رفتم سر همون کوچه. ارشیا منتظرم بود. وقتی منو دید حسابی ذوق کرد. کلی قربون صدقم رفت. بعد یه ماشین گرفت و رفتیم. خونش یه محله‌ای بود که من اصلا تا حالا نرفته بودم. خیلی کوچه پس کوچه داشت. توی مسیرم همش دستمو گرفته بود و باهام حرف میزد. منم اصلا ندیدم کجا رفتیم. یه دفعه ماشین یه جا وایساد و پیاده شدیم. زنگ زد و در باز شد. گفتم مگه کسی خونه است؟ گفت دوستمه نگران نباش. رفتیم تو. یهو دیدم یه پسر و 2 تا دختر توی خونه هستن. دخترها لباسای خیلی ناجوری پوشیده بودن. گفتم اینا کیان ارشیا؟ گفت نگران نباش همه با هم دوستیم. گفت برو لباساتو عوض کن. رفتم تو اتاق که لباسمو عوض کنم. یهو اومد تو. من ترسیدم. گفت نگران نباش منم. وقتی دید لباس تنم نیست گرفتم بغل و شروع کرد به نوازش. گفتم چی کار میکنی؟ گفت نگران نباش تو دیگه مال منی. بعد خوابوندم روی تخت. من انگار بی‌حس بودم، منگ بودم، هیچی نمیفهمیدم. چند ساعت روی تخت با هم رابطه برقرار کرد. اما انقدر عاشقش بودم نگران نبودم. گفتم خب ما قراره با هم ازدواج کنیم دیگه. بعدش 1 ساعتی روی تخت بغلم کرد و خوابید. اما من خوابم نمیبرد. دلم شور میزد. نگران بودم. نگران اون آدما که بیرون اتاق بودن. اونا کی بودن اصلا؟ بعد که بیدار شد دستمو گرفت و رفتیم پیش اونا. روی میز پر بود از نوشیدنی‌های مختلف. اونا هیچ کدوم حال خودشون نبودن. پسره وسط دختران نشسته بود و گاهی اینو بوس میکرد و بغل میکرد و گاهی اون یکیو. معلوم بود مواد هم مصرف کرده بودن. اون صحنه رو میدیدم حالم بد بود. از خودم متنفر شده بودم. من بین این آدما چیکار میکردم؟ چند روزی گذشت. فهمیدم این دخترها معتادن. ارشیا براشون مواد جور میکنه. اونا هم با تنفروشی پولشو بهش میدن. به ارشیا گفتم ارشیا جای من اینجا نیست. من از این آدما خوشم نمیاد. گفت عزیزم درآمد من از ایناست. اهمیت نده عادت میکنی. ارشیا مدام مست میکرد و میومد سراغ من. یه روز دیگه قاطی کردم. گفتم ارشیا من نمیتونم. بذار برم از این خونه. شروع کرد به دلجویی. گفت باشه عزیزم یکم مهلت بده تا درستش میکنیم. گفت دوست داری بریم لباس بخرم برات؟ بریم بیرون یکم بچرخیم؟ خوشحال شدم و گفتم باشه بریم. رفتیم بیرون. اولش گفت میخوام یه لباس برات بخرم که تو خونه میپوشی ببینم تو عشق کنم. منو برد توی یه مغازه که جنسای خارجی و خیلی گرونی داشت. چند تا لباس با هم انتخاب کردیم. گفت برو پروف کن تو تنت ببینم. با شوق و ذوق رفتم توی اتاق پروف. یکی از لباسا رو پوشیدم. خیلی قشنگ بود. قیمتش هم خیلی بالا بود ولی خیلی بهم میومد. لای در رو باز کردم. صداش کردم دیدم خبری نیست. چند بار صداش کردم دیدم نیومد. مانتومو پوشیدم رفتم بیرون. دیدم تو مغازه کسی نیست. از فروشنده پرسیدم اون آقایی که با من بود رو ندیدید؟ گفت شما که رفتید تو اتاق پروف اونم رفت بیرون. رفتم لباسو در آوردم. لباسای خودمو پوشیدم و رفتم دنبالش. اما نبود. رفته بود. گوشی موبایلش هم خاموش بود. من موندم تنها توی خیابون. نمیدونستم چی کار کنم. وقتی خوب فکر کردم فهمیدم اون از اولم عاشقم نبوده. میخواست منو مثل اون دخترها معتاد کنه و بعد با تنفروشی بهش پول بدم. همه حرفاش دروغ بود.
آدرسشو بلد نبودم، هیچی ازش نداشتم. جرأت خونه رفتنم نداشتم. اگه میرفتم خونه پدرم حتما یه بلای سرم می آورد. کم کم هوا تاریک شد و من سرگردون خیابونا. دلم میخواست بمیرم. یه لحظه فکر کردم به آرزوهام، به آینده‌ام، به چیزی که میخواستم بشم و چیزی که شدم. از خودم حالم به هم میخورد. اما هرچی فکر کردم دیدم جز خونه خودمون جایی ندارم. دل به دریا زدم و برگشتم خونه. فهمیدم چند روز در به در دنبال من میگردن. پدرم تا منو دید، تا میخوردم کتکم زد. انقدر که دیگه از حال رفتم. میخواست منو بکشه. منم راضی بودم بمیرم. خسته بودم. بعد که خسته شد ولم کرد. چند روزی زندونی بودم. یکم بعد مادرم با پدرم صحبت کرد. منم قول دادم دیگه سربرا بشم و درسمو بخونم. کلی التماس پدرم کردم و قبول کرد. حالا میفهمم هیچکس خانواده آدم نمیشه. سعی کردم کم کم به زندگی برگردم. هرچند اون خاطرات تلخ و عفت لکه‌دار شده من هیچ وقت از یادم نرفت. خانوادم نفهمیدن که من دیگه دختر نیستم، اما قید ازدواج رو زدم برای همیشه و دنبال این بودم که روی پای خودم بایستم. خب دوستان نازنینم، امیدوارم از این داستان لذت برده باشید. تو کانال آینه عبرت داستانای جذاب و واقعی و عبرت آموز براتون میذارم. پس حمایت هم کنید و کانال رو سابسکرایب کنید. یادتون نره دوستتون دارم و لایکتون بهم انرژی میده. بهم بگو چه نوع داستانایی رو بیشتر دوست داری که برات بذارم. راستی اگه دوست داری قصه بعدی قصه تو باشه، از طریق تلگرام با هم در ارتباط باش.